دوستان درود. تا اونجا رسیدیم که آقای صحافاشی بعد از یک مسافرت طولانی از مسکو به برلین رسید و ماجراهایی براش پیش اومد که ادامه ماجرا رو با هم میشنویم. دوستان اگر مطلب ما مورد پسندتون هست حتما با لایکاتون و نظراتتون ما رو یاری کنید و به دوستانتون هم اطلاع بدید و اگر داستان یا کتاب خاصی مورد نظرتون هست حتما به ما اطلاع بدید تا براتون اقدام کنیم. متشکرم. دوشنبه 21 برلین. امروز طرف ظهری باید به لندن عازم شوم. 2 روز در این مهمانخانه بودم. 2 نوبت هم غذا در خارج خوردم. روزی 3 تومان پول گرفتم. مثلا چای صبح 5000 و قص الهازا. علاوه بر آنچه صورت می نویسند و باید تمام و کمال داد، به حدی تواضع و خوش آمد می کنند که شخص باید به هر یک از اجزای مهمانخانه مبالغی انعام بدهد. نزدیک ظهر شد. لباسی که داده بودم بشویند نیاوردند. آنچه صاحب مهمانخانه تلفن میزند به رخشورخانه که مسافر رفتنی است به هر کجا رسیده است بیاورید، جواب میدهد میآورم. عاقبت قرار شد با قطار 2 ساعت از ظهر گذشته برویم. بعد از آن که لباس را آورد اتو نکرده بود. 2 عدد پیراهن و 5 جفت جوراب و دستمال را 8 قران صورت نوشته بودند. باری 2 ساعت از ظهر گذشته به راهن نشستیم و میگویند از همه جهت تا لندن 24 ساعت راه است. زراعت فرنگ اغلب به قوت مواظبت و خدمت است. اگر این همه آلات و خدمات در زراعت ایران بشود، گمانم 100 حاصل بشود. چون موسم بهار است، همه روزه ابر و بارندگی است. زن و مرد در این سامان متصل مشغولند در خدمت زراعتشان. به نوعی منظم و مرتب زراعت کردند که از دیدنش لذت میبرند. آنچه طرفین راهن دستی ریختند مثل سنگ و آجر و چوب و زغال و آهن به جز خاک تمام را مرتب چیدند. یکی از محسنات فرنگی ها این است مطلبی را که سوال میکنی اگر ندانند به کتاب رجوع میکنند و اگر پیدا نکردند از دیگری میکنند و میپرسند. ولو اینکه نیم ساعت وقت خودشان را صرف نماید جواب صحیح به آدم میدهند. به من چه کس خواهرش اینجاها نیست. نصف شب قطار آهن عوض شد. اینجاها ابداً بلدیت لازم ندارد. به هر کجا میخواهند عوض شود میآیند. شخص همینقدر اسم شهری را که میخواهد برود میگوید آدم را برده به جایش میرسانند. 1-2000 باید به ایشان داد. پلیس های اینجا چراغی به سینه نصب کردند و با دست کار دیگر میکنند. به هر جهت بلیت درجه دوم قطار آهن و درجه اول کشتی از برلین الی لندن 20 تومان و خورده ای شد. سه‌شنبه 22 ورود به کنار دریا. امروز صبح زود رسیدیم به استرداب که اول دریاست. 4 ساعت راه است تا جزیره انگلند. به کشتی داخل شده قدری دریا متلاطم است. قریب ظهر رسیدیم کنار جزیره به راهن نشستیم که به لندن برویم. قطار آهن از دامنه کوه می رود. تقریباً از 10 سوراخ کوه عبور نمودیم. امروز در اینجا آفتاب نیم رنگی دیده شد. در 2 ساعت راهن طی شد تا رسیدیم به استاسیون موسوم به چرینگ کراس که یکی از استاسیون‌های بزرگ لندن است. کالسکه گرفته به شهر لندن داخل شدیم. در یک مهمانخانه منزل نمودم و به سراغ آشنایان رفتم. از بس شهر بزرگی و پر جمعیتی است ابداً ممکن نیست بدون بلد شخصی قدمی بردارد و حرکت نماید. این مهمانخانه خیلی ارزان است. روزی 13 قران کرایه یک اتاق میگیرند بدون خوراکی. صاحب مهمانخانه بچه‌ای 8 ساله که لباس قشنگی داشت همراه من نمود و من غافل از اینکه اینجاها آب هم مفت نمیدن. وقت غذا پسر را هم غذا میدادم. آنچه میخوردم به او هم میدادم.
بعد که معلوم شد روزی 4 شلینگ که 11 قران ایران است حق آن بچه است که همراه شخص بلد راه می شود و این یک اداره بزرگی است و کمپانی مخصوص است. بچه ها همگی نمره دارند که اگر خطایی بشود کمپانی مسئول است و 8 ساعت این پسر همراه است. بیشتر از این حق ندارد. چنانچه کسی بیش از این قرار معین بخواهد باید اجرت علاهده بدهد. در لندن به فقر به روزی 5 تومان می شود زندگی نمود. چهارشنبه 21 در لندن. دیشب رفتم اکسپوزیسیون. صنایع 300 سال قبل را دیدم با صنایع حالیه گذاشته بودند. مثلا دیگ عرق کشی قبل مثل دیگ عرق کشی ملا یعقوب یهود ایرانی است و دیگ حالیه که 3000 بطری آبگیر آن است با اسبابی که متعلق به آن بود گذاشته بودند. مدخول قبل انگلیس 250 میلیون لیره بود که به کیسه ریخته بودند و مدخول حالیه انگلستان سالی 690 میلیون است. شکل کیسه را کشیده بودند که مملو از لیره است. زیاد آمده قدری هم روی زمین ریختند و قص الهازا. اشیاء قبل و حالیه جنب یکدیگر است که زمین تا آسمان فرق دارد. چرخی ساختند که سال قبل به اتمام رسیده است. میگویم بزرگترین چرخ دنیاست. شبیه است به چرخ چاه که گهواره ها در پره آن آویزان است که برای نشستن مردم است که هر یک از این گهواره عبارت از اتاقی است 10 ضرب در 4 ضرب و 84 از این گهواره هاست. تماشاچیان در این اتاقها نشسته این چرخ بزرگ با بخار حرکت می کند. هر گهواره مسکون که به بالای چرخ می رسد به حدی مرتفع است که تمام انگلند در زیر پایش واقع است و قطر این چرخ 100 ضرب است که در روی محور خودش حرکت می کند و در دو طرف چرخ 8 پایه است که 50 ضرب ارتفاع دارند. وقتی که شخصمان بالا می رسد مثل آن است که به آسمان رفته است. آنقدر آهن به دیگر نصب نمودند که مانند تار عنکبوت واقع شده است. پنجشنبه 24 لندن. دیشب را رفتم به تماشای الحمرا که یکی از تماشاخانه هاست. قیمت یک صندلی که بتوان نشست و دید بیش از 1 تومان الی 15 قران نیست که این نمره نه عالی و نه پست است. خیر الامور اوسطها. قریب 100 دختر می رقصند. گاه فوج سرباز می شدند، گاه شکل دیگر. عجبان است که این همه دختر به فاصله 5 دقیقه لباس می پوشند و می کنند به این مفصلی و حاضر می شدند. اینها هیچ نیست مگر داشتن سواد که هر کس بتواند بخواند نمره خود را فوراً بالای لباسش حاضر شود. اوضاع تماشاخانه دیدنی است نه نوشتنی، باید دید و رشک برد. جمعه 25 لندن. دیروز وقت مغرب در پارک عمومی گردش می نمودم. پیرزنی 60 ساله دچارم شد که همراه یکدیگر قدم می زدیم و صحبت می داشتیم. بعضی دخترهای جوان که مرا همراه می دیدند ملتفت می شدند که من غریب هستم و لبخند می زدند. هر قدر کج و معوج راه می رفتم همراه من بود و حرف می زد و متصل می گفت که من از چشم کبود خوشم نمی آید، چشم سیاه دوست دارم. بالاخره ساعتم را جیب بیرون آورد و گفتم جایی موعود هستم، وقت می گذرد، خدا حافظ، و از باغ بیرون شدم. رفتم تماشاخانه پالس. بعد از خواندن و رقصیدن خانم ها 3-4 نفر آمدند. به نوعی روی چوب و طناب جست و خیز می کردند که از میمون خیلی چالاکتر. چنانچه چوب را به هوا می اندازیم و می گیریم اینها یکدیگر را به طرف همدیگر می انداختند. قوه مغناطیسیه دارند که هر نقطه از بدن یکدیگر به هم می رسد فوراً جذب می نمایند و به زمین نمی افتادند. فقره دیگر قریب 12 سگ که بزرگترش به قدر الاغ و کوچکترش به قدر اندازه بچه گربه نوعی حرکت می کردند و فرمان می بردند که خیلی از انسان بهتر. فقره دیگر به قوه برقی آلاتی اختراع کرده که هر چیز را به همان حالت حرکت اصلی می نماید.
مثلا آبشار آمریکا را به عینه نشان می‌دهند، فوج سرباز را با حالت حرکت و مشی، قطار آهن را در حالت حرکت به همان سرعت تمام می‌نماید و این فقره از اختراعات آمریکایی است. باری 1 ساعت به نصف شب مانده تمام تماشاخانه‌ها تمام می‌شود. مردم در خیابان‌های روشن گردش می‌کنند. زنها همراه می‌روند و لبخند می‌زنند و یار پیدا می‌کنند. هر کس دست دختری را گرفته راه می‌روند، صحبت می‌کنند و به خانه می‌روند. من هم یکی را پیدا کرده گفتم میل دارید مشروبی بخوریم؟ گفت بله. داخل قهوه‌خانه شدیم. چیزی خوردیم، صحبتی کردیم. بخوری دادیم، بیرون آمدیم. گفت برویم منزل بخوابیم. گفتم برویم. صحبت کنند می رفتیم. نزدیک خانه‌اش که رسیدیم من گفتم کیف پولم را در مهمانخانه جا گذاردم. خدا حافظ. اینجا زنها خیلی خوش لباسند و اکثر آنها خانه دارند که مرد را به خانه خودشان میبرند و کمتر از 5 تومان قبول نمی کنند. شنبه 26 لندن. امروز به خیال افتادم که منزلی مناسب تر از مهمانخانه باشد پیدا کنم. بعد از گردش و تفحص یک اتاق خواب گرفتم، هفته 1 لیره. چون نمیدانم چه وقت کارم تمام می شود، لابد هفته‌ای میگیرم این اتاق تخت خواب، صندلی ها و گنجه ها برای لباس و روشویی دارد. صاحب خانه هم اتاق را پاک کرده، رخت خواب را درست می کند. در حقیقت به این قیمت می ارزد. اتاق دیگری که نصب این اتاق است برای نشستن است. نیمکت و صندلی های خوب دارد. در حقیقت با چای صبح و واکس کفش و بعضی مخارج دیگر هفته‌ای قریب 10 تومان می شود. دیشب رفتم به خیال تماشاخانه، رسیدم به محلی که نوشته بودند تماشاخانه ولیعهد انگلیس. گمان نمودم بهترین تماشاخانه هاست. 6 شلینگ داده رفتم روی صندلی معینی نشستم. تماشاخانه کوچکی است که اکثر خانم‌های محترمه جمع می‌شوند با لباس‌های مخصوص که شاخ حجامتشان و نصف پستانشان و بازوهایشان پیداست و سربرهنه که معلوم شد اینجا محل نطق است، اگرچه قدری رقص و آواز هم بود، لکن بیشتر حکایت عشق‌بازی و تدبیر وصل است که فلان دختر که عاشق فلان پسر بود به چه تمهید به وصلش رسید. در حقیقت می آموزند خانم ها که اگر میل پیدا به فلان جوان نمایند متحیر نباشند و از این قبیل راه ها هست که بتوان به وصل رسید. کارها را آسان کردند. یک شنبه 27 روزها دنبال کار می روم و شبها به نقاط مخصوص که تماشا هست می روم. من جمله دیشب رفتم به آکواریوم. محل بزرگ است. بالا و پایین اقسام اسباب تماشا هست. دخترها سوار کالسکه های دوچرخه به سرعت می دوانند. جاهایی از تخته ساختند که شخص با پای خود نمی تواند راه برود. دخترها مشق کردند، از آن روی به سرعت با کالسکه ها عبور می کنند. بالجمله حقه بازی آمد، نیم ورق کاغذ را شکل قیف لوله کرده، بعد سرازیر نموده تکان داد. قریب 1 طبق گل از این قیف کاغذی ریخت. پس صندوقی را آورد، جمعی را صدا کرد. همه دیدند صندوقی است محکم. 1 نفر مرد قرمز پوشی بدشکل را در کیسه نهاد و سر کیسه را به هم آورده به گردن این شخص گره کرد. جمعی آمده نشان کردند. بعد مرد را به صندوق نهاد و درش را بست. به علاوه طنابی هم دور صندوق بست و صندوق را در اتاق چوبی نهاد و تپانچه خالی نمود. بعد صندوق را بیرون آورده در حضور مردم باز نمود. مردی که توی اتاق چوبی ایستاده بود و به جای او دختره در میان کیسه به همان نشانی که مردم کرده بودند دیده شد. تمام این کارها 2 دقیقه نشد. بندبازی دخترها حکایت غریبی دارد. حالت پرنده دارند. من جمله دختری از 50 ضرعی طوری خودش را به حوض انداخت. کارهای غریب می کنند که لایق دیدن است.